در ظلمات مطلق نابینایی یک نفر تن داد. یک نفر از حجم غیراندود تاریکی شکایت کرد. یک نفر شعری سرود از روزهای روشن موهوم. یک نفر در گوشه‌ای کیست کرد. یک نفر خاموش، یک نفر مغموم. یک نفر اما شمع روشن کرد. نور جاری شد، شب سراسر لرزید. آنکه شمعی افروخت درد تاریکی را بیشتر می‌فهمید. سلام به همه شما بینندگان عزیز. سلام به همه شما اشرف نشان‌ها. با بهترین آرزوها برای تک تک شما هموطنان عزیز، یکی دیگه از ویژه برنامه‌هامون به مناسبت سالگرد 30 مهر انتخاب رئیس جمهور برگزیده مقاومت ایران رو تقدیم حضورتون می‌کنیم. همه چیز حاکی از طلوع محتوم روزی نو در تقدیر ملت ماست. در افق اجتماعی و سیاسی ایران زمین برای نخستین بار در طول تاریخ کهنسالش سیمای تابناک یک زن، مریم، که از طرف مقاومت به عنوان رئیس جمهور آینده کشور برگزیده شده می درخشه و شوق رویش و خیزش و رهایی رو در همه جا برمی انگیزه. راستی که باید سال 72 رو سال همیشه بهار مقاومت توصیف کرد. اما سال 72 رو به اختصار و در یک کلام میشه سال طلوع مهر تابان آزادی ملت ایران، رئیس جمهور مریم رجوی در رأس مقاومت ایران، در اوج بلوغ و تکامل این مقاومت و ارتش آزادی ستانش توصیف کرد و همچنین سال افول همه جانبه حکومت آخوندی و رژیم ضد انسانی و ضد ایرانی خمینی. پیروزی های مقاومت در سراسر سالی که گذشت برای همه ناظران غیر منتظره و برای دشمن در هم کوبنده بود، به خصوص بعد از چند سال پر از فتنه و ابتلا و بعد از عبور مقاومت از 7 خوان آزمایش ها و طوفان ها. آزمایش های خطیر در رویارویی سیاسی و نظامی با دشمن ضد بشری و طوفان های شدید در سطح منطقه‌ای و بین المللی که تومار اغلب جنبش ها رو در هم پیچید. اما اون چیزی که در سال 72 تعرض مردم و مقاومت ایران رو به اوج رسوند و دفتر حسابهای دشمن رو یکسره در هم پیچید، بلوغ سیاسی شورای ملی مقاومت در اجلاسیه شهریور ماه گذشته بود. در این اجلاس شورا با افزایش اعضای خودش به 235 عضو که نصف اون رو برجسته ترین زنهای مبارز و مجاهد این میهن تشکیل میدند،
با افزایش شمار کمیسیون‌های شورا به 18 کمیسیون به عنوان پایه‌های دولت ائتلافی آینده، با تصویب شیر و خورشید به عنوان آرم رسمی شورا که توسط شاه ربوده شده و توسط شیخ لگدمال شده بود، واقعاً قدم‌های بزرگی به جلو برداشت. و مهمتر از همه، با انتخاب رئیس جمهور آینده ایران به مثابه یک انتخاب اسلح تاریخی به کاراترین و براترین سلاح استراتژیکی خودش برای سرنگونی دشمن ضد بشری و احراز حاکمیت تام و تمام ملی و مردمی دست پیدا کرد. یک انتخاب بسیار خجسته و ظفرنمون که در زمینه‌های سیاسی، فرهنگی و اجتماعی قلب ارتجاع خمینی و کانون ستم ضد انسانیش بر مردم ایران رو هدف قرار داد و مؤثرترین ضربه استراتژیک رو بر بنیاد رژیم آخوندی وارد کرد. انتخابی برآمده از عمق رزم و رنج مقاومت و همه خونهای پاک نثار شده در اون که نوید بخش پیروزی و بهروزی مردم ایران و شایسته ترین پاسخ برای التیام دردها و زخمهای عمیق و کاری دشمن بر روانشناسی فردی و اجتماعی مردم ایران بود. انتخابی که پیام آزادی و رهایی زن و مرد ایرانی رو به همراه داشت و سرآغاز بهاران خرم مقاومت و شکوفایی نوین نیروها و استعدادات اون شد. اینطور بود که مطبوعات خارجی و ناظران بین المللی اشاره می کردند به یک سیمای چشمگیر، به یک مظهر روشنایی و نور که ریاست جمهوری آینده کشور رو بر عهده گرفته و تأکید می کردند مطبوعات خارجی و رسانه‌های بین المللی که حالا در ایران، در سراسر ایران به این زن امید بستند. زنی که هیچ وقت خودش رو یک تکنمود استثنایی وانمود نکرده. sa force sereine, la force sereine de ce mouvement de résistance.
est représentée par une femme que nous aimons et que nous admirons tous pour son courage et son intelligence. Myriam Rajvi. C'est elle, avec l'appui de vous tous, de la résistance de milliers d'Iraniens et d'Iraniennes, qui est en passe de devenir la véritable force anti-terroriste dont nous avons besoin. C'est elle, avec vous, qui est la véritable alternative démocratique pour et par les musulmans d'Iran, et c'est elle et vous qui êtes l'exemple pour les musulmans libres du monde entier. Si nous sommes ici réunis aujourd'hui, c'est pour démontrer l'union et la force qui se galvanisent autour de Myriam Rajvi, entourée de l'amitié du monde entier dans sa plus grande diversité, car nous représentons, chacun de nous, tous ici, toutes les races, toutes les cultures, toutes les religions du monde, car nous sommes convaincus que c'est cette union qui est notre meilleure stratégie pour mettre fin au terrorisme international des mollahs. Nous sommes ici réunis car nous sommes certains que la résistance iranienne, avec son fer de lance, sous le leadership de Myriam Rajvi, est mûre pour prendre la relève grâce à son organisation, à ses compétences, à son appui populaire en Iran pour changer le cours de l'histoire au nom de la liberté, de la fraternité et de l'égalité dans le monde. Et on a vu durant ce scrutin les portraits de Myriam Rajvi dans les rues de Téhéran. Et la résistance gagne du terrain. Partout, les cellules de résistance s'activent. L'édifice, j'en suis sûre, finira par s'écrouler de lui-même. Mais il a besoin de nous, de la communauté internationale. Il a besoin d'un changement. Chacun a vu que l'élection démocratique n'avait rien, l'élection présidentielle n'avait rien de démocratique. Où est la démocratie quand les candidats ont dû être approuvés par le guide suprême? Où est la démocratie quand le choix est entre des criminels, des démagogues et des autocrates? Où est la démocratie quand la peur, l'intimidation et le chantage règnent partout? Madame Rajvi, la résistance a votre visage, votre voix et votre détermination. La résistance est une femme. Et l'Iran a besoin de vous. Et vous avez besoin du monde. Puissions-nous être encore plus nombreux, plus déterminés pour conduire cet indispensable changement. Nous le devons à ce grand peuple iranien, l'une des plus brillantes, l'une des plus vieilles civilisations que le monde ait portées. Nous le devons aux milles d'Ashraf, nous le devons aux milliers de martyrs, nous le devons aux femmes qui luttent en Iran pour leur liberté. Nous le devons à cette magnifique jeunesse iranienne qui, à son tour, porte fièrement, bravement le drapeau de la résistance. Nous le devons à vous tous, nous le devons au genre humain au nom de sa dignité. Merci beaucoup. تو یک انسانی، یه انسان ایرانی. مهم نیست کجای این کره خاکی به سر میبری.
تو روستاهای مه گرفته گیلان یا کویر تشنه یزد، تو دامنه سرسبز زاگرس یا ساحل شرجی خلیج، تو سرمای استخونسوز نروژ یا خیابونهای پر ازدحام نیویورک، تو یه انسانی، انسان ایرانی. حقته که تو خاک وطنت بایستی و تو هوای آزادی نفس بکشی. حقته که خودت باشی، اونجوری که میخوای زندگی کنی، بگی، بخندی، بخونی، بنویسی، فریاد بزنی. حقته که سرنوشت تو اونطور که دلت میخواد بنویسی. تو یه انسانی. سهم تو از زندگی عشق، امیده. سهم تو از بهار رویشه. سهم تو از زمین خاک وطنته. تو یه انسانی، انسان ایرانی. پس هر جا که هستی وایستا و برای آرزوهای ایران و برای تحقق یک امید بجنگ. 30 مهر، طلوع یک امید، درخشش یک یقین. آزادی یک رویا نیست، یک آرمانه، یک آرمان در چشم‌انداز. امید و اعتماد نه واژه‌هایی فراموش شده که گوهرهایی در دست رسند. بهار نه گم شده‌ای در زمان که مسافری در آستانه رسیدنه. افق روشن از تابش خورشید و فردا در تلاطم طلوع. روز 30 مهر روز یقین به همین حقیقت هاست. روز 30 مهر روز باور کردن همین بشارت هاست. 30 مهر روزی برای یک انتخاب. بالاترین جرم و بالاترین خیانت خمینی غصب حق حاکمیت مردم ایران و دزدیدن رأی آنها و بعد هم بر اساس همین سرقت بزرگ بود که دیکتاتوری ولایت فقیه رو به راه انداخت و سرنوشت مردم رو به دست مشتی آخوند جنایتکار داد. بله، در نظام ولایت فقیه اونطور که خودشون هم بارها گفتن، مشروعیت حکومت ناشی از اسلام و خداست که البته اینها نام مستعار ولی فقیه، یعنی اینکه مردم هیچ نقشی ندارند و هرچه هست اراده یک آخوند چپاولگر و ضد بشری. درست در نقطه مقابل این رژیم مقاومتی قرار داره که رأی مردم رو بالاترین ملاک و معیار مشروعیت میدونه و معتقده که حاکمیت بالاترین حق یک ملته. همین نظرگاه در برنامه 10 ماده‌ای خانم مریم رجوی تصریح شده که در این بخش از برنامه با هم نگاهی خواهیم داشت به همین. We'll have ample time after the operation to speak with you, gentlemen. آنچه که بعد از برافتادن سلطنت مطلقه به وجود آمد، یک دیکتاتوری قرون وسطایی بود
که نه تنها قدرت سیاسی را به طور انحصاری در چنگ خود گرفت، بلکه قدرت مذهبی را نیز به قلمرو اختیارات فردی دیکتاتور اضافه کرد. در دیکتاتوری مطلقه ولایت فقیه که منافع حاکمیت سوار بر انگیزه‌های مذهبی می شود، دیگر سرکوب نمی تواند در محدوده عنصر سیاسی متوقف بماند، بلکه به بهانه مذهب و احکام مذهبی دخالت و سرکوب به پهنه اجتماعی و حتی به عرصه زندگی خصوصی افراد هم کشیده می شود. اینجا رنگ لباس یا مدل موی سر و امثال هم می توانند به عنوان ضدیت با ارزش‌های حکومتی و نوعی نافرمانی و سرپیچی از فرامین دیکتاتور تلقی شده و به عنوان جرم مجازات به دنبال داشته باشند. خمینی در تشریح اصل ولایت فقیه می گفت رابطه ولی فقیه با مردم مانند رابطه قیم است با صغار و مهجورین. اما این توهینی وقیحانه به مردم بود. همه مشکل وقتی شروع می شود که ولی فقیه به این نظریات ضد انسانی و ضد اسلامیش لباس قانونی می پوشاند. اصل پنجم قانون اساسی رژیم در زمان غیبت ولایت امر و امامت امت بر عهده فقیه است. اصل 57 قانون اساسی رژیم: قوای حاکم در جمهوری اسلامی ایران عبارتند از قوه مقننه، قوه مجریه و قوه قضاییه که زیر نظر ولایت مطلقه و امامت امتند. با مطالعه اصل 110 قانون اساسی رژیم می‌بینیم که وظایف و اختیارات ولی فقیه در واقع چیزی بسا بالاتر و بیشتر از اختیارات یک سلطان قرون وسطی است. Freedom ultimately involves charismatic leaders who communicate both a sense of hope, a vision of a better future, a moral cause, and an ability to connect with people. In our country, that was George Washington and his young supporter, the Marquis de Lafayette. In Italy, it was Garibaldi. I can tell you from years of having come here that in history, that the name of your president-elect, Meriem Rejوی, will go down in the same tradition of fighters for freedom as Washington, Lafayette, and Garibaldi. And I hope she doesn't mind me saying this. I hope she agrees with me.
It's not just because she is a great leader, although she is, and she's persisted in difficult times and in frustration when it took enormous patience. But she's a great leader because she has great followers, because so many of you are so dedicated. And when I drove in a little while ago and I saw the number of buses, and when I stand here and I look all the way back at the number of people dedicated to freedom in Iran, I know that this movement is going to be a movement that goes down in history as one of the great examples of the human spirit defeating the evils of dictatorship. And so I thank each of you on her behalf for helping make her a truly historic figure, because that's what you're doing. But of course, what ultimately makes someone historic is winning. And so we, all of us, have an obligation to recognize that while you have a great interest in winning, because it's your country, we in America have a great interest in winning because freedom is threatened everywhere as long as this dictatorship stays in power. And so we are allies just as much as Washington and Lafayette. We are committed to the same side. بهتر آن باشد که سر دلبران گفته آید در حدیث دیگران. دوستان و حامیان مقاومت ایران بارها و بارها به اشکال مختلف و در جلسات مختلف از رئیس جمهور برگزیده مقاومت ایران و تجربه همکاری و همراهی با ایشون صحبت کردند که این صحبت‌ها در برگیرنده نکات بسیار ارزشمندی درباره مقاومت مردم ایران و رئیس جمهور برگزیده اونه. قسمتی از صحبت‌های دکتر آلخو ویدال کوادراس، نایب رئیس سابق پارلمان اروپا، در همین رابطه برای شما انتخاب کردیم که با همون رو ببینیم. The 10-point plan proposed by the President-elect of the National Council of Resistance of Iran, Mrs. Meriem Rejui, defines a political system and a society based on the rule of law, on pluralism, democracy, equality between men and women, free economy, and civil liberties. It is a political program that any Democrat in Europe or in Western democracies could sign. Of these 10 points, each one of them extremely clear in its proposals, I want to refer to one that is, according to my point of view, especially relevant in the context of the history of Iran since Ayatollah Khomeini arrived to power in 1979. It is the point on abolition of death penalty. The democratic resistance in Iran has now more than 100,000 victims killed, executed, with no legal guarantees by the regime. In particular, Mrs. Meriem Rejui has suffered in her own family terrible losses due to the cruelty of the regime.
And the fact that she proposes in her 10-point plan abolition of death penalty, that she commits herself to the abolition of death penalty, is really remarkable because it proves a real spirit of reconciliation, the total absence of wish of revenge, a great generosity and high moral standards. In Europe, the Charter of Fundamental Rights of the European Union forbids the death penalty. And the abolition of death penalty is one of the strongest conditions to become a member of the European Union. The fact that Mrs. Rajvi proposes in her 10-point plan this very humanitarian concept of justice proves her sincere commitment to the values of open society and of democracy. And indeed, if this 10-point plan one day, and we hope that will be so soon, is applied to the Iranian society, to Iran, that would mean a real change, a democratic change that will improve extraordinarily, that will transform completely the Iranian society and will make of the Iranian society a completely different society, fully integrated in the democratic world. In the 10-point plan proposed by Mrs. Mariam Rajavi, President-elect of the National Council of Resistance of Iran, to transform Iranian society in a real democracy, in a true open society, there is one point in particular among the 10 that I want to refer to. And I want to point out to this point, to underline this point, because of the structure of the totalitarian regime that today represses and oppresses the Iranian people. I'm speaking about the point on gender equality, on equality between men and women. It is well known that the Iranian regime, this religious dictatorship, this totalitarian theocracy, discriminates severely women. Women are second-class citizens in today's Iran. They have reduced rights. They have no access to many professions. They are subject to the authority of men in their families in a very humiliating way. They are ill-treated by the religious police in the streets with very futile pretext. And sometimes they even suffer the cruelty of attacks, physical attacks or acid attacks for malveiling or other unjustifiable reasons. And the fact that the 10-point plan of Mrs. Rajavi, one of the 10 points is gender equality and dignity of women and no discrimination against women, is really remarkable in the context of today's Islamic world, and in particular of the Iranian regime that has always treated women
as second-class citizens. I want to point out to this specific issue because that proves the real commitment of the National Council of Resistance of Iran and of the President-elect, Mrs. Mariam Rajavi, with the values of open society and with the real will to transform Iran in a true and developed and pluralistic democracy. با یکدیگر هم پیمانی ما از آزادی میخوانیم، در پیکاریم از شورانگیز با ضرب آهنگی یکسانیم. بگذر از این مردابی ها
بال بگشا در آبی ها، باز ایران خواهد شد، پایان یابد بی تابی ها. هم صدا هم نفس بشکنی این قفس، نغمه کن زنده باد ایران آزاد. چون روح سرشار باران، بارآور شو سبز و رویان، بگذر از ایران با شادی، ای آزادی ای آزادی. با یکدیگر هم پیمانیم، ما از آزادی میخوانیم، در پیکاری بس شورانگیز، با ضرب آهنگی یکسانیم. هم صدا هم نفس بشکنی این قفس، نغمه کن زنده باد ایران آزاد. هم صدا هم نفس بشکنی این قفس، نغمه کن زنده باد ایران آزاد. دهانهای دوخته شده، زبانهایی که برای خلق واژه‌ها زنجیر شدند. علم‌های شکسته و تابلویی که بر روی اون تنها یک جمله به چشم میخوره: نوشتن ممنوع. کتاب‌های آتش گرفته و واژه‌های خاکستر شده و بعد هم قیچی سانسور بر گلوگاه اندیشه. بله، این ایران امروز ماست، میهنی در حسرت آزادی بیان و اندیشه. و ما میهنی خواهیم ساخت که در اون هر اندیشه‌ای آزاده و هر زبانی شایسته بیان. و این یکی از مواد دهگانه منشور رئیس جمهور برگزیده مقاومت ایران است. خمینی پدیده شوم ولایت فقیه را با نام اسلام بر جامعه ایران تحمیل کرد. اگر ما از اول که رژیم قاطب را شکستیم و این سد بسیار قاطب را خراب کردیم، به طور انقلابی عمل کرده بودیم، قلم تمام مطبوعات را شکسته بودیم و تمام مجلات فاسد و مطبوعات فاسد را تعطیل کرده بودیم و رؤسای آنها را به محاکمه کشیده بودیم و حزب‌های فاسد را ممنوع اعلام کرده بودیم و رؤسای آنها را به سزای خودشون رسانده بودیم و چوبه‌های دار را در میدانهای بزرگ برپا کرده بودیم و مفسدین و فاسدین را درو کرده بودیم. این زحمت‌ها پیش نمی آمد. در پایان اردیبهشت سال 60 شمار زندانیان سیاسی مجاهد از 1500 تن گذشت. سرکوب هموطنان کرد، ترکمن و عرب نیز هزاران کشته بر جای گذاشته بود. اول اردیبهشت 60 چماقداران به محل کانون نویسندگان ایران در تهران حمله کردند، در و پنجره ها را شکستند و اسناد و مدارک آن را به هم ریختند.
از آن پس تا کنون در حاکمیت آخوندها هر گونه کتاب، مقاله، نوشته و محصول فکری و هنری که موافق اندیشه رسمی آنها نباشد زیر نظر چندین ارگان سرکوبگر از وزارت ارشاد تا وزارت اطلاعات و غیره سانسور می شود. یک نمونه از سانسور در دیکتاتوری مذهبی حاکم بر ایران در کتاب‌های درسی است. آخوندها تاریخ را همخوان با اندیشه واپسگرایانه خود تحریف می کنند. در این کتاب‌ها از شیخ فضلالله نوری به عنوان شخصیتی مردم دوست و مخالف استبداد نام برده می شود، در حالی که ماهیت این آخوند دشمن قسم خورده مردم و ضرباتی که بر پیکر انقلاب مشروطه ایران وارد کرد در صفحات تاریخ حقیقی ایران ثبت شده است. هر گونه روشنگری درباره آخوند کاشانی بلافاصله طعمه سانسور دولتی می گردد. یک نمونه آشکار سانسور: روز 14 تیر 1382 روزنامه آسیا در صفحه اول خود عکس رئیس جمهور برگزیده مقاومت ایران را به چاپ رساند. پس از چاپ این عکس روزنامه آسیا توسط رژیم توقیف گردید و مدیر مسئول، برادر، پسر، منشی و راننده او نیز بازداشت شدند. در روزگار خفقان و سرکوب، در میهن اسیر و در زنجیر جایی برای ترانه خواندن از آزادی نیست. پرنده ها رو بال و پر بستند و صدای قناری ها رو دزدیدند. هرچی که هست صدای شوم جغدهای عمامه به سره و سخن از بستن و کشتن و بریدن. بله، میهن ما تشنه باز شدن پنجره‌ای به سوی آزادی بیانه. پنجره‌ای که رئیس جمهور برگزیده مقاومت ایران در ایران فردا گشایش اون رو نوید داده. پنجره‌ای به سوی رهایی، پنجره‌ای به سوی انتشار نور و آگاهی. ما برانیم که اختناق و سانسور را در همه اشکال آن از میان برداریم. این شاهراهی است به سوی یک نظام دموکراتیک. ما برانیم که از بیان آزادانه و فعالیت بدون محدودیت شرایط انتخاب آزادانه را فراهم سازیم و مشارکت سیاسی را شکوفا کنیم. بگذارید دروازه‌های جهان و تمام دانش و اطلاعات آن به روی جوانان ایرانی گشوده شود. For centuries, people have yearned for freedom. It is my personal belief of people everywhere is to be free, to speak their mind, to practice their religion, to choose their own leaders. That is the vision of Meriem Rajavi. Long life to our president, Meriem Rajavi. We could allow the American people to see and hear Mrs. Rajavi, whose eloquence and dignity give her a star power that puts hope in your hearts and fear in the hearts of the mullahs. Viva el Irán libre! And let's assemble soon in Tehran and rejoice for the implosion of democracy throughout the country. I have a dream, and it's the same dream that you have for Iran. And I believe this will happen. I have a dream of an Iran that's a free Iran, a democratic Iran. I have a dream that President Rajavi will be able to return to Iran.
میهنی میسازیم که در آن قانونی برتر از خواسته مردم نیست. رنگ ها آزادن متفاوت باشند. ساز را میگوییم بنواز از نطق ممنوع شده. به قلم میگوییم هرچه خواهی بنویس بنویس از همه آبی ها، از دل آسی و شورشگر موج همه حنجره ها را که بخوانند از اوج. میهنی میسازی که در آن چوبه دار نیست جز خاطره‌ای تلخ و فراموش شده. هیبت جرسقال میدهد باز ز سازندگی شهر پیام. میهنی میسازی که در آن لغو شده حکم شوم اعدام. همه در آن آزاد پیروان همه ادیان دلشاد. آنچه ممنوع است تنها واژه ممنوع است. که در آن هیچ زنی در قفس تقدیری حلقه زنجیری نیست اسیر. مرد و زن یکسانند، همگی انسانند. قلب ها از خورشید آگاه است، مخمل نور برازنده ترین جام برای ما هست. بهترین پوشش مردم آری جامعه دلخواه است. باغ باید همه اش پرباری، رود باید جاری. سفره ها خالی از احساس نداری. مشق هر روزه فرداها با خط درشت در همه کوچه و برزن این است. نه به شلاق و شکنجه، نه به جراحی گلخند و تبسم، نه به سرکوبی مردم، نه به ویرانگری هسته‌ای و بمب اتم. قلب این خاک فقط کانون انفجار شادی است. حق مفروض و مسلم تنها همه جا آزادی است. که در آن پنجره ها رو به تجلی باز است. که در آن وسعت خورشید به اندازه چشمان سحرخیزان است. نام این میهن آزاد شده ایران است. نام این میهن آزاد شده ایران است. Intimidation can defer for a time, but power without the consent of the people is simply not sustainable. People are gaining the power to change their world. No country is immune. Change is coming to the Middle East. Change will come to Iran. So to the mullahs in Tehran, hear me well.
We are waiting for you, and we will see your destruction. No, no to the regime of the mullah. Ladies and gentlemen, there is a fourth option, and that comes from the wellspring of hope that we have in this room tonight. That option is change from within. Yes, to back up and to support a legal opposition for a democratic change in Iran. Because it's important to recognize a movement that is growing, a movement that is an alternative. And I want to assure you one thing. We will not rest until we succeed. Things will change in Iran, and they will change very soon. Long live Mrs. Rajavi, long live the PMOI! در پایان برنامه امروز با بهترین آرزوها برای همه شما عزیزان و امید به فردایی روشن با تک تک شما خداحافظی می‌کنیم و تا دیدار دیگه همه شما رو به خدای بزرگ می‌سپاریم. خدا نگهدار همگی.